سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به چنل من. اسم من آرمین. امروز اومدم با جدیدترین اخبار کال آف دیوتی موبایل. روز به روز داریم به سیزن 9 نزدیکتر میشیم و خب حدوداً 2 هفته 15-16 روز دیگه میاد سیزن 9 و همینطور که میدونید اخبارها روز به روز داره جدیدتر میشه. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو خیلی ممنون میشم چنل من رو ساب کنید، ویدیو رو لایک کنید و حتما نظرتون رو برای من کامنت بذارید. بدون معطلی بریم سراغ ویدیو. بچه‌ها فردا قراره یک ایونت جدید به بازی بیاد با یک کاراکتر فارق العاده. کاراکترش رو دارید میبینید، واقعا فارق العاده است کاراکترش. ایونتی که فردا به بازی میاد و واقعا گرفتن این کاراکتر واقعا ارزش داره. بچه‌ها حتما کارایی که میگم من فردا قطعا ویدیوشو میذارم، کاری که میگن رو انجام بده. کاراکترش رو دارید میبینید، فارق العاده است. یعنی کالا اصولا این قشنگ کاراکتر گردونه است. من نمیدونم چرا به صورت ایونتی داره میده، واقعا فارق العاده است و حتما باید بگیرش. بچه‌ها من ایونت قطعا ویدیوشو میذارم که چه کارهایی بکنید که این کاراکتر رو بگیرید. و کیارم جدیدی که داریم، کیارم جدید که نه، با یه طراحی جدید داره میاد و خب اینم واقعا خوشگل طراحی کرده. به نظر من واقعا ارزش داره. بچه‌ها حتما این ایونتش رو انجام بدید. فردا میاد و خب در موردش قطعا بدون توضیح میدم. یه ایونت دیگه هم قرار هفته بعدتر بیاد، هفته دیگه سه‌شنبه 26 سپتامبر به بازی میاد که خب حالا در مورد اون بعداً دوباره صحبت میکنیم، راجع به گردونه‌ای که قراره بیاد. و گردونه آرگوس هستش. آرگوس دیروز گفتم که قطعا میاد این هفته و خب طبق اخبارهایی که اومده فردا به بازی میاد. واقعا فارق العاده است. آرگوس فارق العاده است. دارین میبینید عکساشو و اتفاقاتی که قراره تو این گردونه میفته. آرگوس رو فارق العاده طراحی کرده. کاراکترش رو ببینید، کاراکترش فارق العاده است. یعنی من هر چقدر از این کاراکتر بگم کم گفتم. به نظر من واقعا ارزش زدن داره. بچه‌ها مطمئنم وقتی این گردونه بیاد خیلی بازی شلوغ میشه و خب یه ذره سی پی گرفتن سخته. اگر میخواین بگیرید همونجوری که تو ویدیو دید حتما بگیرید سی پی هاتون رو که فردا اولین نفر بزنید، چون اصولا باگ میخوره دیگه. حالا نمیدونم شما از جایی که میگید چه جوریه، ولی اصولا باگ میخوره زمانی که گردونه پرطرفدار میاد و خب یه ذره سخت میشه. دنسش هم خیلی خوبه، دنسش هم خیلی خوبه و واقعا ارزش زدن داره. به نظر من کاراکترش فارق العاده است و گانش هم فارق العاده است. یعنی تو طراحی فارق العاده کرده و خب من خودم اول سیزن گفتم که ذره این سیزن به کاراکترها خیلی اهمیت داده. هم کاراکتر گردونه M16 خوبه، هم هیدروکای. اصلا این سیزن بیشتر رو کاراکتر کار کرده و کاراکترهای فارق العاده ای داده. یه خبر دیگه هم که اومده راجع به مپ آندد زیچ هست که قرار سیزن 9 برگرده به بازی و خب طرفدار خاص خودشو داره. من خودم زیاد با این مپ حال نمی‌کنم و خب زیادم بازی نمی‌کنم. همونجوری که ویدیو قبلی هم توضیح دادم که بیشتر باشه مپای بازی میکنم و خب بچه‌ها طرفدار خاص خودشو داره و خب خبر خوشایند برای طرفدارش که سیزن بعد برمیگرده. اخبار دیگه راجع به سیزن ها نیومده سیزن بعد و خب چیزهایی که بود راجع به کاراکتری بود که قرار فردا بازی بیاد. کاراکتر فارق العاده ای هم هست. من حتما ایونتش رو انجام بدید. و راجع به گردونه‌ای که قرار بیاد، گردونه آرگوس، اینم خوبه. این مپ هم که داره میاد مپ بدی نیست. یه لاکی باکس هم اومده که عکسشو دارید میبینید، لاکی باکس بدی نیست. اگه دوست داشتید بزنید. من چون کارم اخبار همه رو بهتون توضیح میدم. راجع به سیزن 9 و مود زامبی و تغییراتی که قراره بهش بده هنوز چیزی کامل نیومده، نه راجع به کاراکترها نه چیزی. کارا مثل اینکه اخبارها رو نگه داشته و خب هنوز چیزی به ما اعلام نشده که ببینیم که چیه. فعلا همین خبرها هست و تا فردا و جدیدترین اخبار کال آف دیوتی. فعلا خداحافظ.